Hello. سلام. In this video in the Jesus series, we will be in John chapter 8. این یه ویدیو دیگه است در رابطه با زندگی عیسی و قراره در انجیل یوحنا باب 8 باشیم با هم امروز. صفحه 1391. Jesus is in Jerusalem where he is facing opposition from lots of people. عیسی توی این قسمت از زندگیش در اورشلیمه و با کلی از مخالفت‌ها از جانب مردم روبرو شده. And we see an event which happened in one of the mornings in the temple. و با هم الان میخوایم در رابطه با یک واقعی که در صبحی در معبد اتفاق افتاده در اورشلیم با هم صحبت کنیم. So let's get straight into it in chapter 8 verses 2 to 4. بیاین با هم شروع کنیم به خوندن آیات. انجیل یوحنا باب 8 آیات 2 تا 4 رو میخونیم. سحرگاهان عیسی باز به صحن معبد آمد. در آنجا مردم همه بر وی گرد آمدند و او نشسته به تعلیم ایشان پرداخت. در این هنگام علمای دین و فریسیان زنی را که در حین زنا گرفتار شده بود آوردند و او را در میان مردم به پا داشته به عیسی گفتند استاد این زن در حین زنا گرفته شده است. So he's teaching in the temple. پس داشته تو معبد تعلیم میداده بهشون. And the religious leaders bring a woman to him. و اون علمای دین براشون یک زنی رو میارن پیش عیسی. And they say she was caught in the very act of committing adultery. و به عیسی میگن که این زن رو در حین انجام زنا گرفتیم آوردیمش. Now, in this straight away, we should be thinking this is a bit strange. همین جای داستان هم باید با خودمون فکر کنیم ببینیم یه داستانی مقدار عجیبه. How have these religious leaders suddenly managed to find someone caught in the act of adultery? چطور اصلا این علمای دین تونستن یک زنی رو در حین انجام زنا اصلا بفهمن این زنا داره انجام میشه و برن بگیرنش؟ People are usually doing something like that in secret behind closed doors. چون معمولا اگر کسی میخواد چنین کاری رو انجام بده مخفیانه انجام میده، میره تو خونه خودش انجام میده که کسی متوجه نشه. Suggestion has been made that maybe they laid a trap. They'd set a trap for this woman to be caught in adultery so they could grab her. این نظری که در رابطه با این قسمت از داستان وجود داره اینه که شاید اونها یه حقه‌ای زده بودن و خواستن این داستان رو اینطوری بچینن که این زن توی این دام بیفته و دستگیرش کنن. We don't think they just stumbled across these people with committing adultery. It really looks as if they've set this up. و به نظر نمیرسه که انگار واقعا این زنا داشته انجام میشه اونا هم بلافاصله همون لحظه رسیدن و دستگیرش کردن، بلکه انگار یه جورایی این قضیه رو از قبل نقشه رو چیدن که این زن رو اینطور دستگیر کنن. And also, where was the man? و یه چیز دیگه، مرد کجا بود؟ It's just as bad for a man to commit adultery as a woman under the Jewish law. چون طبق قوانین یهود وقتی که یک زنا انجام میشد همون قدری که اون زنا برای یک زن بد بود برای مرد هم بد بود. There's definitely something suspicious about this. قطعاً یک جای این قضیه میلنگه وگرنه مرد رو هم به خودشون می آوردن. And we see this told us explicitly in verses 5 and 6. حالا تو آیات 5 و 6 در رابطه با این قضیه به صورت خاص صحبت شده. موسی در شریعت به ما حکم کرده که اینگونه زنان سنگسار شوند. حال تو چه میگویی؟ این را گفتند تا او را بیازمایند و موردی برای متهم کردن او بیابند. اما عیسی سر به زیر افکنده با انگشت خود بر زمین می نوشت. So they say rightly that under the law, adultery was punishable by death. داشتن میگفتن که بر طبق شریعتی که وجود داشت وقتی زنی زنا انجام میده میبایست کشته بشه. And they say to him, Moses said we should put her to death. و بعد به عیسی میگن موسی چنین چیزی گفته که باید چنین زنی کشته بشه. What do you say? و بعد از عیسی میپرسن میگن نظر تو چیه؟ They were trying to catch Jesus out, it says. و توی این آیه گفته شده گفته که در تلاش بودن که عیسی رو آزمایش کنن و ازش یک آتو بگیرن. They wanted to find something to accuse him of, it says. و توی همین آیه گفته میگه دنبال یه موردی برای متهم کردن عیسی بودن. Here's how it worked. الان براتون توضیح میدیم منظور چیه. If Jesus said, yes, she should be killed, they would go to the Romans and tell them that. اگر عیسی بهشون میگفت بله این زن باید کشته بشه میرفتن و به امپراتور روم این قضیه رو میگفتن.
Because the Romans didn't allow the Jews to put anyone to death. چون رومی ها به یهودی ها اجازه نمیدادن که یک یهودی بخواد کسی رو بکشه. So they would get him arrested for disobeying Rome. واسه همین اگر عیسی میگفت بله بکشیمش، به رومی ها میگفتن و رومی ها به خاطر این قضیه عیسی رو دستگیر میکردن، چون عیسی هم یهودی بود و یه یهودی رو میخواست بکشه. But if he said, no, don't stone her, they'd say, well, you're disagreeing with the law of God. ولی اگرم از اون طرف عیسی میگفت نه نکشینش، بازم اون علمای دین یه بهونه داشتن، میگفتن تو داری با قانون خدا مخالفت میکنی. And they would say to all of the people, see, he doesn't really tell you to follow the true God. و بعد روی به دیگر آدمایی که اون دور و بر بودن، این علمای دین میگفتن نگاه کنین، این آدم شما رو به درستی به سمت خدا هدایت نمیکنه. So it seems an impossible situation. پس یعنی به نظر میرسه که عیسی تو یک موقعیت غیر ممکن اتفاق افتاده، هیچ مدلی نمیتونه بهشون جواب بده. And maybe we get an idea of this from what Jesus does. و شاید با توجه به کاری که انجام داده متوجه بشیم که این شرایط چقدر براش سخت بوده. It says he just bent down and started to write on the ground with his finger. توی انتهای آیه‌ای که خوندیم میگه که عیسی فقط سرش رو پایین انداخت و با انگشتش رو زمین یه چیزی نوشت. It doesn't say he's writing anything specific, and if there was something important about what he was writing, we would be told what it was. این قضیه گفته نشده که چه چیز خاصی نوشت، اصلا در رابطه با اون نوشته چیزی دیگه نگفته و اگر اون نوشته چیز مهمی در رابطه با اون نوشته وجود داشت مطمئناً دو کتاب بر ما قید میشد. So it's more the action that we're interested in. پس یعنی اون نوشته اهمیتی نداشت، اون مهم اون عملی بود که عیسی داشت انجام میداد. Maybe Jesus is thinking, what should I do here? شاید عیسی داشته فکر میکرده اینجا باید چیکار کنم. We shouldn't necessarily think that Jesus knew every single thing and knew the best thing straight away in every situation. نباید اینطور فکر کنیم که لزوماً عیسی همه چیز رو میدونسته و بلافاصله تو هر موقعیتی که قرار میگرفته میدونسته باید چیکار کنه. Maybe he found this a hard situation and he had to think, what's the best thing to do? شاید برای عیسی این موقعیت یه موقعیت سختی بوده و میبایست فکر کنه ببینه چطور باید عمل کنه تو این موقعیت. Or maybe he's doing it just to distract them, to sort of stop all the crowd going and to diffuse the situation. یا شاید هم داره این کارو میکنه که حواس اونها رو پرت کنه یا مردم رو ساکت کنه. Well, let's read verse 7. بیاین آیه 7 رو بخونیم. ولی چون آنان همچنان از او سؤال میکردند، عیسی سر بلند کرد و به ایشان گفت از میان شما هر آن کس که بیگناه است نخستین سنگ را به او بزند. I think reading that, I'm inclined to think maybe he was doing this on the ground whilst he was thinking of what best to do. به نظرم وقتی عیسی داشته این کارو میکرده، یعنی با انگشتش چیزی رو روی زمین مینوشته، داشته فکر میکرده ببینه که توی موقعیت بهترین کار ممکن چیه که انجام بده. Because it says they kept questioning him and kept questioning him. چون گفته شده که اونا همش داشتن در طول این موقعیت همش داشتن از عیسی همین سوالو میپرسیدن. If he knew the answer straight away, surely he would have said to them straight away. چون اگر عیسی جوابو از همون اول میدونه، سر همون سوال اول جوابشون رو بهشون میگفت. But suddenly he stands up. ولی اونها چندین بار ازش میپرسن و در نهایت عیسی پا میشه و جواب میده. And he's come up with the answer. عیسی بلند میشه و یه جواب بهشون میده، یعنی یه جوابی پیدا میکنه برای این سوال. He turns the question back to them. سوالو به خودشون یه جوری برمیگردونه. He doesn't say anything with which they could accuse him before the people or before the Romans. هیچ چیزی تو حرفاش بهشون نمیگه که بتونن ازش آتو بگیرن و بخوان برن پیش رومیا ازش استفاده کنن و متهمش کنن یا بخوان متهمش کنن بر ضد اینکه بر ضد قوانین موسی عمل کرده. He seemingly agrees with both of them. و یه جوری به جواب میده که به نظر میرسه انگار با هر دو موافقه. He says, okay, you stone her if you have no sin yourself. بهشون میگه که باشه سنگسارش کنید، ولی فقط کسی این کارو بکنه که خودش گناهی نکرده باشه. And then verse 8. حالا آیه 8 رو میخونیم. و باز سر به زیر افکنده بر زمین مینوشت. And he goes back down, just lets them think about that whilst he continues to write. و باز هم همون کار رو انجام میده، دوباره سرش رو میندازه پایین رو زمین مینویسه، یعنی یه کاری میکنه که مردم فکر کنن به چیزی که عیسی گفته. And this has the effect he wanted. و در حقیقت این قضیه اون تأثیر رو که میخواست رو گذاشت برشون. Verse 9. آیه 9 رو میخونیم.
با شنیدن این سخن آنان یکایک از بزرگترین شروع کرده آنجا را ترک گفتند و عیسی تنها به جا ماند با آن زن که در میان ایستاده بود. Clearly no one thought they were without sin. واضح بود که هیچ کس فکر نمی کرد کاملا بیگناهه. And the older ones went first, maybe with more life experience, they were more aware of their sin. و گفته اونایی که پیرتر بودن اول اونجا رو ول کردن و رفتن. شاید با خودشون چون تجربیات بیشتری تو زندگی داشتن بیشتر و راحتتر متوجه شدن که گناهکارن و نمیتونن سنگسارش کنن. And soon they all leave. پس بلی نکشید که همه اون آدم ها ول کردن و رفتن. And the woman is left standing there. و اون زن فقط اونجا تنها موند با عیسی. With Jesus still bent over, just writing on the ground. اون زن ایستاده بود و عیسی هم که همونطور نشسته بود و روی زمین می نوشت. Verse 10. حالا آیه 10 رو می خونیم. آنگاه سر بلند کرد و به او گفت ای زن ایشان کجایند؟ هیچ کس تو را محکوم نکرد؟ So he looks straight at her and says, is there no one left to condemn you? پس عیسی به اون زن نگاه میکنه و میگه کسی اینجا نموند که بخواد محکومت کنه؟ And there wasn't anyone. They'd all gone. هیچ کسی نمونده بود چون همه آدمایی که اونجا بودن ول کردن رفتن. But there was one person who was standing with the woman who did have no sin. ولی در حقیقت یک شخص اونجا باقی مونده بود پیش اون زن. شخصی که هیچ وقت هیچ گناهی نکرده بود. Jesus. خود عیسی. But look at what we read in verse 11. بیا ببینیم تو آیه 11 چی میخونیم. پاسخ داد هیچ کس ای سرورم. عیسی به او گفت من هم تو را محکوم نمی کنم. برو و دیگر گناه مکن. Jesus says, I'm sinless. I don't condemn you. عیسی بهش میگه که من بی گناهم ولی محکومت نمی کنم. But he doesn't say, go off and do what you want. ولی اینطور هم نبود که فقط بهش بگه که محکومت نمی کنم برو هر کاری دلت میخواد انجام بده. She's being given another chance. عیسی داره بهش اینجا یک شانس دوباره میده. He says, go and leave your life of sin. و بهش میگه که برو و از این به بعد بدون گناه زندگی کن. Jesus didn't condemn her. He didn't ask for her to be stoned. عیسی محکومش نکرد یا سنگسارش نکرد. He gave her a chance to try again. بلکه بهش یک شانس دوباره داد که دوباره تلاش کنه و درست زندگی کنه. If she didn't leave her life of sin, she would face condemnation later on and be judged by Jesus and God. اگر این زن درست زندگی نکنه بعد از این و بخواد باز گناه کنه مطمئناً در نهایت محکوم خواهد شد توسط عیسی و خدا. And this is very important. این موضوع واقعاً مهمه. Jesus is very forgiving. عیسی واقعاً بخشنده است. But he asks those who he forgives to leave their life of sin and live a life to him. ولی عیسی از کسانی که میبخشدشون میخواد که از اون به بعد رو بی گناه زندگی کنن. If they don't, they won't be struck down and die suddenly, but one day they will be condemned for not leaving their life of sin. اگر بی گناه زندگی نکنن و هی خطا بکنن همون موقع نمیافتن نمیمیرن ولی در نهایت توسط عیسی و خدا محکوم میشن و میمیرن. At the final judgment. منظورمونم در اون داوری نهایی هستش که محکوم میشن. There's also a lesson for us. اینجا یه درسی واسه ما هم وجود داره. This doesn't mean that if someone does something wrong, we are wrong if we tell them they are doing wrong and they should stop it. این قضیه به این معنا نیستش که اگر یک شخصی داره کار خطایی انجام میده ما نباید بهشون بگیم. باید بریم بهشون خطاشون رو بگیم و تلاش کنیم که اون کار رو دیگه انجام ندن. Every believer's responsibility to their brother and sister is to try and stop them doing wrong things if they see them. این مسئولیت هر ایمانداریه که اگر شخصی رو میبینه داره خطایی میکنه بره و کاری بکنه که اون شخص سراغ گناه نره. And to warn them that if they live a life of sin, there is no forgiveness from God. پس این مسئولیت ما ایمانداران نسبت به همه که بخوایم به هم دیگه هشدار بدیم اگر طرف داره گناه میکنه جلوش رو بگیریم و بگیم که اگر گناه کنی بخششی دیگه برات وجود نداره. So we learn again about Jesus. He's very forgiving, but he also believes in real justice. پس اینجا یه موضوع جدید در رابطه با عیسی یاد میگیریم که درست عیسی فوق‌العاده بخشنده است ولی عادل هم هستش. He's very patient. He will give people another chance. عیسی واقعا صبوره و به مردم یه شانس دوباره میده. But if someone mocks that chance and doesn't try and just does what they want to do,
then they will be condemned. ولی اگر یه ایمانداری سوء استفاده کنه از این شانسی که عیسی بهش میده و بخواد هی دوباره خطا و گناه بکنه، دیگه بعد از اون شانسی واسش وجود نداره و محکوم میشه. But also we learn a bit more about Jesus' humanity here. ولی اینجا یه مورد دیگه یاد میگیریم در رابطه با بخشی که بخش انسان بودن عیسی یاد میگیریم. We don't think he was like a robot that always knew exactly the right thing to do. اینطور فکر نمی کنیم که عیسی یه جوری مثل یه رباتی بود که تو هر ثانیه میدونست تو هر موقعیتی باید چطور رفتار کنه. He was a human being. عیسی هم یک انسان بود. He was faced with lots of hard situations like this. عیسی تو زندگی با موقعیت‌های سخت زیادی مثل این موقعیت روبرو شد. And he had to work out the best and sinless thing to do. و عیسی میباید تلاش کنه که به بهترین نحو رفتار کنه و بیگناه پیش بره. I think this shows us again how hard Jesus' life was in some situations when he's always trying to think, what's the best thing to do here? و اینجا به نظرم داره به ما نشون میده که چقدر زندگی عیسی سخت بوده که خیلی مواقع میبایست فکر کنه ببینه چه کار باید بکنه که بهترین کار ممکن باشه. And even Jesus sometimes has to pause and take time out to think. و حتی خود عیسی هم بعضی مواقع میبایست یه مقدار وایسه فکر کنه به اون موقعیت و بعد عمل کنه. Let's spend more time thinking about how best we should act in different situations for the glory of God. بیاین ما بیشتر تلاش کنیم تو موقعیت‌های متفاوت فکر کرده عمل کنیم و کاری رو در راه خدا انجام بدیم که بهترین باشه. Thank you. مرسی.